خرید کرده ایستاده بودم. باور کنین یک بای در همون کسیت صدا میداد. خوب بدبخت بود از همون حافظ. کدام بدبختی روسیایی بود است چنان یک گپ‌های بی‌شرمی بی‌حیانه در داخل همین صفش وجود دارد. باز تمام آن کسانی که در اطراف همون حافظ جمع شدگی از همه اونها با تمام آواز با دستگیری کردیست. باور که نوای ما تلفظ کردن نمیتونم. بی نهایت گپی قبیح. انا همین گونه کسیته ها در خانه ما و شما صدا میدهد. این صورت های یهودی هایی که هر روز شکار مسلمان میکنند که بالای خانه ما و شما قرار دارند، اینهاش کفایت نکرده بود که باز این صداهای خیلی ناخوبه در خاندان ما و شما صدا میدهند. خانه مسلمان، خانه آدم مسلمان باید که چی داشته باشد؟ خانه آدم مسلمان باید که صورت کعبه داشته باشد. در خانه آدم مسلمان باید که سوره آیت الکرسی باشد. در خانه آدم مسلمان باید که قرآن از بالای جیودان رهبر خانه گذاشته شدگی باشد. نه صورت این اکتیارها و این بازینگرهایی که در کیناها ما و شما میبینیم که اونها در دوام همین 3 ساعتی که کینا میرود یا 2 ساعتی که کینا میرود با چندین زن در همون داخل کینا علیه زنا میکنند. همونها را با ما و شما بالای خانه جا کردیم. باور کنین از این در بدبختی نیست. باور که حیا انسان باید شرم کند که نخواه در خانه مسلمان صورت کافر باید که گذاشتگی باشد. کنی شما یک گذر کنین همین دولت های کفر رفته و تماشا کنین در کدام خانه کافر قرآن است، در کدام خانه کافر صورت کعبه گذاشتگی است، در کدام خانه کافر سوره آیت الکرسی گذاشتگی است. چرا ما تقلید اونها میکنیم؟ چرا اونها تقلید ما نمیکنند؟ چرا ما لباس اونها را میپوشیم؟ چرا اونها لباس ما را نمیپوشند؟ اینا را شما خودتان مقایسه کنین. السلام علیکم محترم دامادان. Братья и сестры, ставьте лайки, комментарии оставляйте, подписывайтесь и на колокольчик нажмите, чтобы новые ролики не пропустить. البته این دولتداری هم غنیمت است. این کمبغلی هم خودش یک حالتی است که تیز گذراست. من به شما یک حکمت خدا را میگم. یادم آمد انیس المؤمنین گفتگی کتابی هست. در همون انیس المؤمنین چی میگوید؟ میگوید یک روز مثل همین سوالی برادر کرده است. یک زن با همراه شوهر در پیششان نگد مرغ بریان بود، طعام میخوردند. به ناگاه یک فقیر یک کلبنده در آنها را کوفت، در آنها را تق تق کرد. اجازت داخلش دادن، داخل شد. آمد نگاه کرد که این زن و این شوهر هر دو در پیش مرغ بریان دارند خورده ایستادند. زن نگرد به جانب آن شوهر چی گفت؟ شوهر گفت این آدم کلبنده است، این فقیر است. چی خوب میشود که همین مرغ پیش او بگذاریم، ما که دولت داریم، سولت داریم، فردا باز میخوریم. شوهر چی گفت؟ شوهر که آدم بخیل بود، آدم تنگ دست بود، گفت این کلبنده از خانه بیرون کنیم. کلبنده از خانه بیرون کردن. زمانها گذشت، حکمت خداست. چندین سال میگه از بین گذشت. همین مرد ثروتمند دولتش از دستش رفت، فقیر شد، گدا شد. زن که طاقتی بر بیماری این شوهر نکرد، بر بی‌دولتی این شوهرش طاقت که نکرد، گفت شوهر مرا طلاق بده. شوهر طلاقش داد. از دست این میگه شوهر بیرون شد، رفت و یک شوهر دیگر میگه در نکاح خود در آورد که او خیلی با دولت بود. روز میگه در همون خانه نشسته بود، همین زن با این شوی نوی با دولتش مرغ بریان میخوردن. به ناگاه میگه یک کلبنده داخل شد. کلبنده داخل شد، تق تق کرد، گفت چیزی بر من عطا کنین. این شوهر که آدمی سخی بود، خدا ترس بود، گفت زنه گفت
این مرغ بریان برده به دست همین آدم تلبنده بدی. برد میگه بالای لالی و در دست همین تلبنده عطا کرد و میگه گریه کرده و پیش شوهرش آمد. شوهر گفت برای چی گریه میکنی؟ برای همین یک مرغی که ما در راه خدا خیر کردیم برای همین گریه میکنی؟ زن گفت نه، گریه من برای این است که همین شوهر من بود، همون شوهری به دولتی که من داشتم امروز همین نزد من با به دروازه من طلبیدنی آمد. این شوهر نوی به دولتش چی گفت؟ گفت تعجب نکن تو ای زن، همون مردی که در خانه شما طلبندگی در آمده بود همون من بودم، خانه شما داخل شدم بر من مرغ ندادین. حکمت خدا را ببین، به دولت من است، به مهنت من که این هر دو را زود از زوال. به دولت نازیدن لازم نیست، به فقیری و تنگدستی نازیدن لازم نیست. برای چی؟ برای فقیری که شما دارین، برای این در هر جا عرض شکایت نکنین، میگه که این هر دو را زود از زوال. اینها زود است که یا دولتدار به دولت می شود یا آدم فقیر به دولت می شود. حضرت سعدی گفتن همین است رسم سرای دروش، گه پشت زین و گه زین به پشت. این دنیا را قاعدش همین است، گه بالای زین سواری گه زین در پشت ته هست. برای همین هیچگاه هر کسی که پیش ما دست دراز میکند خدا شما را دهنده کند، هیچ وقت گیرنده نکند. شما بتین چیزی دارین عطا کنین، انشاءالله خداوند خیر دولتی شما را زیاد میکرد. پیغمبر ما و شما به خدا قسم میخورد والذی نفس محمد بیدی، قسم بر آن ذاتی که جان محمد در دست اوست، ما نقص مال عبد بالصدقه. اگر کسی که در راه خدا صدقه میکند به خدا قسم گفتن محمد که مالی او کم نمیشود، مالی او زیاد میشود. السلام علیکم دامنای شیرین زبان. آیا چنین طلاق درست است؟ وقتی که زن حامله‌دار باشد و در بستر بیماری خواب باشد و شوهر به عصبانیت و به مجبوری والدین او را به یگان شاهد 3 طلاق میکند و زن با او سوال و جوابی نمیدهد، مرد از بیمارخانه برآمده میرود. یعنی یک مرد بوده است زنش در بیمارخانه خواب بوده است، پدر و مادرش مجبور کردن که همان زن طلاق کن. این جوان رفته است به حضور شاهد زن طلاق کرده است. البته طلاق می شود. در طلاق کردن شاهد شرط نیست، در نکاح کردن شاهد شرط است، لیکن در طلاق کردن شاهد شرط نیست. حتی اگر تو میتونی که به خط بنویسی که مثال به عائله خودت که من تو را 3 طلاق کردم، طلاق می شود. برای این در طلاق کردن هیچ وقت کوشش نکنید، سراسیمه نشید. طلاق کردن بسیار یک کار ناخوبی هست. رسول اکرم میگوید ابغض الحلال الی الله الطلاق، بدترین حلال ها به سوی خدا این طلاق است. هیچگاه طلاق نکنید. در طلاق کردن عرش الهی میگه در جنبش میدراید. هیچگاه هیچ پدر و مادر توصیه به طلاق ندهید تا حد امکان. امروز ببین طلاق میتن، فردا میبینی که حاضر شدن پشیمان شدیم، نفهمیدیم، بعد از پی فتواکاوی میشوند، بعد دیگر ملاکاوی میشود. چی لازم یک زندگی حلال خطه و زندگی حرام چکار میکنی؟ البته آلوده میکنی. هیچ وقت به طلاق کردن شما سراسیمه نشید. یک سوال دیگر جواب میگیم. همین. السلام علیکم دولا. مردی به طلاق زن قسم خورد، گفت من به زنم خانه‌داری نکنم. به 3 طلاق زن قسم خورد. زن حیض دید. اگر به قسم میخوری که زن 3 طلاق فلان کار نکردم در اصل کرده باشی، زن طلاق شده است. فرق نداره. شما به زن طلاق قسم که خورده زنتون طلاق میشود و چی لازم قسم دیگر نیست، فقط باید همین زن طلاق ما و شما قسم بخوریم. فرق ندارد او حیض